قديش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز، نه با همراه حاجیا زواد قرآن، جایی که بگیم چاپ قرآن میکنه، چاپ پاکستانی، تاجیکی، افغانی، خلاص گپ تیپوگرافیا زواد و تاجیکی گفته سامان. خلاص گپ برای مفصل ده برای مردمی که عادی کرده بفهمونیم ده. خلاص گپ طبق قول حضرت تیپوگرافی قرآن سیراداد من تیپوگرافیش چه بمنویسین. خلاص گپ زواد قرآن هر انسانی که هر حاجی که میاد در اینجا برای همونها قرآن تحفه کرده میشود. کسی که اگر آمدین میتونین که طلب کنین که با ما را پیرواد تاجیکی، ازبکی، قرغیزی، قزاقی، روسی چخیلی که مخورتون باشه طلب میکنین. یا حضرت که افتاب بزنه چخیم. خلاص گپ همین خیلی اینم جا میریم ازی کم کم سیانکم میکنیم ان شاء الله براتون نشان میدیم. خیلی ببینین ان شاء الله دوام شه. ختم خلاصه ببرین چخیلی معقول میشه نمیشه آمدین یعنی برای خودتون برای فکرایتون یعنی کم زحمه او چریده هیچ کنه میکنه به ما او چریده میرسیم این حضرت تیسیز رفته سن که پیش امو برسن اونا جاره برسیان که خیلی زحمه این همینو همش حضرت قرآنگیری رفته استن همش نیت مقصد شد قرآنه. چنان که میبینین سلام ورحمة حياكم الله. هنا يا امي هنا راح دیدین یکی اول چقدر آدم زیاده ماشاءالله یعنی سرد میکنه خفا میومیستی یکی ماشاءالله حاجیو همه حاجیو نیتشون قرآنه. الله سبحانه و تعالی میسر بگردونه و موفق. اینه ها مردمی ما چند نفره ماشاءالله چه کفا نمیمونی بیا کفا بیسنگی سرطان نکنن ماشین نزد که نابط قرآنگیری تو زنکا را کفا زنکا مونه خب الله سبحانه وتعالی یابان تو مشاهد دوام یعنی دوام قرآنگیری نشانتون میتونیم ان شاء الله ببینین و خلاصه اختانه بنویسین. یا با طرفا بیسن که حاجی اومد نیم خیلی آچیری دیده سیلونده خلصه بیا آچیر نیستی حرکت تقریبا روزه 15 دقیقه آچیری ایستادیم درش انشاءالله که میریم ببینیم زحمه کمکک و همش الحمدلله با صبر و قدر استطاعت انشاءالله با جا مکان ما میرسیم. خلاص گپ اینه ها خیلی حاجی هم خیلی زیاد هم خیلی میروان چون که میبینین یک 40 minut چیخ تمام میشه اینه اون حضرت سیانکا کیسته باید شما را خیلی باید چیخ بسنده همه کسی صورت بگیرین حضرت کلمه سارسیمه بده خلاص هنا جروب دیدن نو گروپ اونا تستر برفتن این خیلی تا اوچل میروه اونجا چند قوات ایسوسوس میره بعد با بولو میروه این خیلی طلبه اوچل تای این خیلی بیما برم گاب زنده توجه این خیلی خلاص گاب زحمه ایده راستشو تانه بگیرین که این خیلی زحمه میشوه و چی تو کنین که پرابلم دیگه و دیگه میغلطه با همه دی سیونکا کنی ما برای سیونکا که بکشتاور برای جا قدیش بارک الله ایسه با خود من سیونکا که خلاصی گب نمیخیل حاضی ما میگم که قرآن تاجیکی ما بتن تو اینکه مردم افریم که زواد محکم میرن مردم خیلی میگردن قرآن میگیرن باز میشه گپ زنم
شيخ السلام عليكم. عليكم السلام. جون خوبی سلامتی هم. الحمد لله. خوبین تنجین. مردم شناختن. وعلیکم. خوبین خدا جان تنجین. الله یابان تا موشه قرانا را گرتن بخونه شو. قبول تخچه نمونه شو. خوش آمدین خاله ها مادرها. خداوند حاجتون را قبول کنه و قرانا گرفتگی را بریم بخونین گرد نگیره بولا شو. يا حاج يا عمي لو سمحت نحن حجاج يريدون المصحف باللغة الطاجيكية. كم عدد غرف؟ 43. اوكي خلاص روح فوق ينزل ينزل ننتظر هنا. ما يبغى يطلع فوق؟ ادلف مفتوح؟ زحمه بس زياده يبغى مفتوح ام لا؟ مفتوح بس زحمه يمكن واحد ساعه يا يعني اگر فراتو و جمعیریم زواده چی هیچ معلوم نیسته. اگر فراتو جمعیسیم قرآن میرم تموم. علیکم السلام. چخیر میکنی؟ میرین؟ میتونی اینجا مثلا زحمه پروبکا یا ساعت وقت میکشونن. و جاگون چیزی تعجبی نداره. همش زود محکمه. این قشیشه این تمام. ما میتونم خوش خوبه. خبر میگم که چی باشه؟ آه. جو. نمیتونی چه پیچت کداست چه وای کداست چه اینشون نمیتونم. یوتیوب دیدم کو یوتیوب تا میبینی. او زود پیش بود. از محکم مردم کار نکیستن. آه. وقتی کار کنیش مثلا روز همو شیشه موندگیان همو اسبابا موندگی. خواب اینه باز رفته استیم با همراه حاجی ها سونگه کندیم بله ایراج نامی برادر ایراج. خلاص دیگه که الحمدلله با همراه حاجی ها چند قشید چیختین قرآن اجده دارین؟ زیاد شد 30 مینوت چومکای چیده بود 47 مینوت شاوکار رفته از کو در شاوک نمیفهمی نمیفهمی به فرشتگی دارم؟ نمیفهمی کش در دوری و نمیفهمی تا نمیدونم میمون مدار گرفت گروپ ما پیشنده مونده من خفو کردم. مالک گذارین رویتین ها رویتین با میگردن تو ها؟ خدا نفر دارم اینو قرآن کار میکنم با خاطر الله میکنن مثلا که مردم پول میتن ویزا میخرن گو میان گو هیچ گپ نمینه کو مثلا نوزی مثلا قرآن اگر باشه مثلا 10-15 دلار ویزا خریدگی شما چند قای تا 200 دلار مثال بگیریم 200 دلار هر انسان ویزاش هر خیلی همه این برای کی میرن برای سعودی مصرف سعودیه چیکار الحمدلله چیزی به پول یافتی حتی در عرفیات میگن که اگر کفن یافتی به پول بمبر بس هيك يا شيخ تفضل طول عمرك امين خلاص جاب هنا حضرتك رب ساكن عليكم السلام شخير يا عزال تنج خوب سنو تخو شنو اختي سواني الله يابون وش خلاص جاب هنا ها بام روح حاجيو بهترين الله سبحانه وتعالى حركه سكي بيا حاجي سلام خوبين تنجين حاجه قبول شوان الله موفق شنو اختي این مصطفی دارم شناختم علیکم السلام خوبه که جان تنجین سلامتی خوبه حالته خوبه خلوه تنجین مادران خوبه تنجین الله حسن قبول کنه احتیاط کن که نقلتین ای ماشاءالله یکی ماشاءالله ماشاءالله همه توجی که کن ماشاءالله خداوند بله بله موز با پیش ماشاءالله اینه تاجیکات همه جا هستن ماشاءالله الله صفتون از زیاد کنه و با پیش پیریادش کنی ماشاءالله ماشاءالله الله طاعت عبادتون قبول کنه و آمین الله قبول علیکم السلام الله قبول نه تاجیکین تاجیکستان
بخارا سمرقند و بخارا آمین. این ایشی ششناخ الله قبول است انشالله. خدا قبولش کنه. آمین آمین. شکرا جزیلا. خب این خیلی زواد قرآن ببینین استوشتی حضرت. این زواد قرآن خلاصی گپ این هر یک صفحهش هر یک قرآن خیلی موندگیه. یعنی خیلی که میبینین ها درش نشون میتیم. اطراف دستی راست یکی از قرآن ها هم کنجا نشون میتیم. یا تا تسر یا تا اصطر ده اینجا غملتیم. این خیلی که میبینین قرآن ها. قرآن کبی کلان مصحف کبی مثلا جمع قرآن ها که در جامعه فروشن شو همین قرآن ها که در مگزین من هستن همین در مگزین من هستن خلاصی کم کدمه در کار باشن میا هستن میتونن که انشالله میکنن پیرامه ادام بیستنه برین انشالله هستن همین قرآن ها چند نمود چوب شم از چوب عربی رم چوبی بگم تتاری هم هستن چوب عربی چوب افغانی لبای نمود خلاصی کم هست فقط با کارخونه ما رو میتونیم بیاییم. اینجا زواد ای طرف اینجا بعضی او پیچت کیسن کار کیسن خلاصی گفت خیلی بر میگردیم قرآن رو میگیریم. این قرآن مدینه منوره های من بداية سورة الفاتحة إلى نهاية سورة المائدة. ای سوره فاتحه سر می شود تا سوره مائده را. خاله کامera را چقدر این برای انسانانی که چشم ندارن یعنی ذهنشون گم شده این قرآن برای نمونه های یعنی برای حتی مثلا محنت که هستن برای انسانانی که اعما هستن کور هستن برای همونها ها. خلاصی که این خیلی یعنی مردم کوشش میکنن و خاطر الله قرآن تقسیم میکنن صدقه جاریه میکنن. هر کسی یک حرف میخونه قرآن تلاوت میکنه انشالله در نامه اعمال شخصی که خیر میکنه در نامه اعمال اون نوشته میشه و هم خاطر چقدر میتونین خیرات زیاد بکنین. این نمیخواد تلقا و چیرت حاجی آنده ایسا اینشون چقدر زحمه نیم خیلی زواد قرآنه مثلا اگر چیزی اینترس نمیبینین خزی خیش دمیه که 2 ساعت وقت در اینجا صرف کنی همین قد خزی داره. علیکم السلام. خیلی اینه با نگن که سیونکن که نشان نداده بکشش اینه ها زواد قرآن خیلی که میبینین چوب گیستن قرآن ها وجه تیارن ماشاءالله این قرآن ها را برای حاجی ها را تقسیم میکنن. خیلی که میبینین حاجی ها میرن قرآن میگیرن انشاءالله. کسایی که مثال حج آمدین حتمی 5 ریال 10 ریال شرید نکنین بیاین ببینین نزواد قرآن پیچت کیسته خیلی که میبینین عادی. رب اجعل هذا البلد آمنا پروردگارا همین سرزمین پنج امان بگردان. آیت قرآن ماشاءالله یعنی ما دعا کنیم که وطن ما را همیشه پنج آباد و امین باشه انشاءالله. هر کجایی که مسلمان ها باشن پنجی و امانی باشه انشاءالله. خلاص فراتای که ساز بگذارین طبیعی که بکار اوس بره چی اگون چیز انترس نیست های چی خیدیش؟ اینا بازم الحمدلله بازم سلام علیکم. قرآن ها را گرفتن اومدیم با همراه حاجی ها و حاجیه ها الحمدلله همه صاحب قرآن شدن. اگر که آمدین حتمی قرآن تاجیکی بگیرین. در اینجا بگیم تاجیکی عادی کرده خیلی که خدمون گم میزنن همین گونه یعنی شرح کردگی میسر انشالله که مفهوم میفهمینش وقتی که میخونش. حاجی حتمی که رفتین حج که کردین قرآن را با هم بگیرین بخونین به خدا وقتون صرف نکنین.
در هر یک حرفش یک ثوابه. هر کسی که سوره الحمد بخونه 1390 ثواب میگیره. و اون خاطر حرکت که حد اقل هر روز 5 ورق 10 ورق قرآن بخونین. الله نگهبانتون باشه تو اینکه جن شیاطین ضرر خودشون نرسونن ان شاء الله. الله نگهبانتون باشه، خدا موفقتون بگردونه. دلش میریم ان شاء الله که احد. خیلی اینجا تمام شد. این حج بگیم قرآن این خلاصی تمام شد. هفته سم این ایزابسی جای قرآنگیری تمام شد. چون که میبینین خیلی میبروی این خیلی تلپاه. در اصل قریب یکنیم بازی قریب یکنیم ساعت وقت صرف کردیم برای قرآنگیری. الحمدلله بهترین قرآن همش بهترینه الحمدلله. این با تاجیکی یعنی با معنای بگیم کوچکی با زبانی که خود ما گپ میزنیم با همین زبانه نوشته کرده. الحمدلله بهتره.